شستا پوششی برای چپاول دسترنج کارگران. شستا مخفف شرکت سرمایه گذاری تامین اجتماعی است. این شرکت در سال 1365 با سرمایه اولیه 20 میلیارد یار از ذخیره حق بیمه کارگران و بازنشستگان به سازمان تامین اجتماعی توسط این سازمان تشکیل شد. این کمپانی بزرگ سرمایه گذاری که یکی دیگر از مؤسسات مافیایی در ایران است، در حال حاضر مالکیت بیش از 300 شرکت و مؤسسه اقتصادی، مالی و بازرگانی را در اختیار دارد. 40% بازار تولید و توزیع دارو، 40% بازار تولید سیمان، 30% تولید قیر، 17% تولید تایر، 50% حمل و نقل نفت و 70% بازار پتروشیمی در انحصار شستا است. این مافیای اقتصادی که هیچ کنترلی بر فعالیت‌های آن نیز وجود ندارد و هر از گاهی اختلاس و تخلفات میلیونی و میلیاردی در آن کشف می‌شود، در صنایع نفت و گاز، ساختمان و عمران و بسیاری دیگر از فعالیت‌های مالی و بازرگانی نیز فعالیت دارد. در سال 1391 میزان سرمایه گذاریان بالغ بر 9842 میلیارد تومان و سود سالانه آن نزدیک به 3000 میلیارد تومان برآورد شده است. اما گفته می شود که سود سالانه این شرکت بسیار بیشتر از ارقام اعلام شده می باشد. مدیرعامل و هیئت مدیره این شرکت توسط مدیریت سازمان تامین اجتماعی و زیر نظر وزیر کار انتصاب و تعیین می شود. یعنی در واقع با تغییر دولت‌ها در جمهوری اسلامی، مدیریت این شرکت و مدیریت سازمان تامین اجتماعی در تمام سطوح به عنوان امتیاز و فرصتی برای دزدی و چپاول ما بین دزدان حرفه‌ای دست به دست می‌گردد. یکی از پست‌های سعید مرتضوی، قاتل کهریزک، مدیر عاملی سازمان تامین اجتماعی و عضویت در هیئت مدیره نان و آبدار شستا در آخرین سال دولت احمدی نژاد بود که خیلی هم جنجالی شد. در حالی که حقوق میلیون‌ها کارگر و بازنشسته در ایران کفاف هزینه نیازهای اولیه زندگیشان را نمی‌دهد و میلیون‌ها کارگر و بازنشسته از حق بیمه درمانی برخوردار نیستند و آنهایی که دارای دفترچه به نام بیمه درمانی هستند، دفترچه هایشان نه در بیمارستان های دولتی، نه در بیمارستان ها و درمانگاه های خصوصی و داروخانه ها از اعتبار برخوردار نیست، مدیرانی که پا به چرخه مدیریت این شرکت ها می گذارند، با سرمایه های افسانه‌ای از آن خارج می شوند. سازمان تامین اجتماعی و شستا از نهادهایی هستند که بیشترین شکایات مردمی از تخلفات و اختلاس در آنها در ایران ثبت شده است. در اردیبهشت ماه امسال خبر تخلفات سازمان تامین اجتماعی مبنی بر کسری از حقوق بازنشستگان تحت عنوان بیمه تکمیلی دی، عدم افزایش مستمری آنها متناسب با نرخ تورم، پرداختی میلیون‌ها تومان به افراد بی‌نام و نشان، انتصاب‌های خانوادگی به عنوان تنها یک قلم از تخلفات در تامین اجتماعی کشف شد و از آن به عنوان یک کلاهبرداری بزرگ که به جابجایی میلیاردها تومان انجامیده است نام برده می‌شود. اسناد این تخلف و تخلفات دیگر پنهان و مفقود شده بود. اما روز شنبه 8 مهر ماه در یکی از زیرزمین‌های ساختمان دوم سازمان تامین اجتماعی پیدا شد که حاوی 20,000 صفحه است. این سوای اختلاس 1,000 میلیارد تومانی است که سال 1391 در سازمان بازنشستگی و 150 شرکت زیرمجموعه شستا کشف شد. اختلاس بزرگی که هیئت رئیسه مجلس از ادامه تحقیق و تفحص درباره ابعاد آن جلوگیری کرد و حتی اجازه قرائت نتایج تحقیقات درباره این اختلاس را در مجلس داده نشد. همه جناح‌های حاکمیت از خانه کارگری‌ها و حزب اسلامی کار تا سران سپاه پاسداران در اختلاس شستا و سازمان تامین اجتماعی دست داشته و دارند. و همانطوری که اشاره شد، با تغییر دولت‌ها دسته‌های جدیدی از دزدان و چپاولگران بر مستر قدرت در این نهادها قرار می‌گیرند. سرنوشت تحقیق و تفحص درباره آخرین مورد تخلفات سازمان تامین اجتماعی که هزاران شاکی مردمی دارد، به سرنوشت تفحص قبلی دچار خواهد شد و این کارگران و بازنشستگان هستند که باید آه را با ناله سر کنند.
ظاهراً هدف اولیه تأسیس شرکت شستا توسط سازمان تأمین اجتماعی و سرمایه‌گذاری آن افزایش ارزش ذخیره کارگران، بازنشستگان و بیمه شدگان سازمان تأمین اجتماعی بود. اما در حالی که فرزندان کارگران و بازنشستگان در کمبود دکتر و دارو به مرگ تدریجی محکوم شدند، در شرایطی که بازنشستگان و سالمندان به دنبال سالها رنج خدمت در کشور برای بقا چشم به کمک‌های نزدیکان و این و آن دوختند، سازمان تأمین اجتماعی و شستا به حیات خلوت شماری از دزدان حرفه‌ای که از سران جناح‌های جمهوری اسلامی هستند تبدیل شده است. نباید اجازه داد این دزدان حرفه‌ای با خیال آسوده و بدور از محاکمه مردمی به دزدی‌هایشان ادامه بدهند. این بار باید با تمام قوا وارد عمل شد و اعتراض به اختلاس و تخلف در سازمان تأمین اجتماعی و شستا که هزاران شاکی دارد را به یک اعتراض توده‌ای در مقابل مراکز تأمین اجتماعی در سراسر کشور تبدیل کرد. این تنها راه بازپسگیری حاصل دسترنج کارگران و بازنشستگان از سران دزد این نهادها و سران جمهوری اسلامی است. فعالین جنبش کارگری نباید اجازه بدهند دزدان و چپاولگران خانه کارگری و علیرضا محجوب جلودار این حرکت برای به بیراه بردن آن تبدیل شود.